और همینطوری اول جمادی الاول جمادی الثانی هلاکت هارون رشید است. هارون نه رشید باش بگیم رشید نبوده. رشید یعنی آدم خوب هدایت یافته، نه رشید. و اینجا هم جالبه اسمش هارونه ولی قاتل موسی است. از اون طرف یک هارون داریم که برادر موسی بود. یعنی این امام موسی کاظم را به شهادت رسوند. آدم نانجیبی بود و خیلی اهل بیت را مورد ظلم قرار داده. دو تا پسر داشته، امین و مامون. مامون و امین هر دو جانشین شده بودند و مامون امین را کشت و کل مملکت را تصاحب کرد، چون او وصیت کرده بود که بعد از من امین خلیفه میشه و مامون رئیس ستاد کل ارتش میشه. و بعد این موقعی که مامون خطر را احساس کرد امین را به هلاکت رسوند. و چیزی جالب از زندگیش این است که این را هلاکت رسوند و سرش را بیرون دربار خودش گذاشت، سر امین رو، و به مردم دستور داد که هر کس که بیاد به این فوش بده و چپلکش در بیاره با او بزنه به سر ای. بعد یکی از دوستداران امین گفت چیکار کنیم که این مامون از این کار دست برداره. او امن فوش هم داد به امین، به چپلک هم زد او را. بعد دوم گفت که خدا لعنت کنه و پدرت هم ملعون بود، خدا به خودت و پدرت هر دو لعنت کنه. همین حرف را شنید مامون خجالت کشید، گفت این لعنت های آخرش به من میرسه چون پدره که یکی داره. گفت این را بردارید از اینجا. پس از این درس میگیریم که انسان به خودخواهی که میرسه به برادر خودش هم رحم نمیکنه. به خاطر پول، مقام و منصب به هیچ کس رحم نمیکنه انسان. از همین یک داستانی داریم که هارون رشید آمد مدینه، با ارتشی خودش داشت راه میرفت با محافظش، و موقعی که گذرش شد از کنار امام موسی کاظم از سواری خودش پیاده شد، از اسب خودش پایین آمد، از اون گاری که داشت از او پایین آمد، احترام گذاشت به امام موسی کاظم. بعد دوباره سر جای خودش نشست. کنارش نشسته بود پسرش مامون. از این سوال کرد، گفت که پدرم شما خیلی مقام و منزلت دارید، خلیفه هستید، جا و حشم دارید، پس چرا برای یک نفری که لباس معمولی داشته برای او پیاده شدید، برایش احترام گذاشتید، تعظیم کردی برایش؟ این چه دلیلش بوده؟ تا هنوز ندیدم این کار کرده باشید در مقابل کسی دیگه. ای گفت پسر جان، اون منصبی که من نشستیم، مقامی که ما به دست داریم مال ایناست، شایسته ایناست. این چون بچه ها دروغ بلد نیستن، راست میگن نه. سوال بعدی را پرسید، گفت که اگر مال ایناستش، اینا شایستگی این را دارن، چرا شما این را از این کنار نمیرید، از این منصب بینا نمیسپارید؟ گفت بچه جان گوش کنید، شما که بچه می، دوستت دارم، نازنینمی، ولی اگر من احساس خطر کنم که شما برای مملکت من خطر هستید، از شما میگذارم، شما را زیر تیغ میذارم. اینا که هیچی. یعنی یک چیزی حقیقی بازگو کرد. گفت که الملک و عقیم، که این منصب و مقام و دولت و ثروت هیچ چیزی را نمیشناسه. برای به دست آوردن اون انسان حاضر هر جنایتی از او سر بزنه ولی این چیز را به دست بیاره. هارون اول جمادی الاول 193 هجری کو